بنام خدا سلام و شبتان بخیر. امروز یک شنبه نهم جدی 1397 خورشیدی است که برابر می شود با 30 دسامبر 2018 میلادی. با مجموع خبری ساعت 8 شب ورین خوش آمدید. در نخست سرخط مهمترین خبرها، چگونگی رهایی نظام الدین قیصاری از بند، در بدل زمانت معتبر ادعا دارند تا اونا از بند ریاست امنیت ملی رها شوند. حضار کمیسیون شکایات به اعلام نهایی انتخابات. درستر آن است که زودتر نتایج ابتدایی به صورت کامل اعلان شود که ما بتانیم و کل شکایات در موقع مناسبش رسیدگی کنیم و نتایج اعلام. و برگزاری انتخابات پارلمانی در بنگلادش. نظام الدین قیصاری با سفارش رسمی رئیس عمومی امنیت ملی از بند آزاد شده است. یک نامه‌ای که در اختیار آریانا نیوز قرار گرفته نشان می‌دهد که معصوم استانکزی به درخواست بزرگان قومی فاریاب درخواست آزادی آقای قیصاری را به دادستانی کل داده است. در این نامه نظام الدین قیصاری بعد درگیری مسلحانه، توهین، تهدید و مشاجره با نیروهای دولتی متهم شده است. اما دادستانی کل می‌گوید که فرمانده قیصاری تحت برخ شرایط آزاد شده است. در این میان حقوقدانان این تصمیم حکومت را فراقانونی میگویند و باور دارند که رئیس جمهور با دور زدن قانون و رهایی متهمان دنبال یارگیری های انتخاباتی است. باعث حیات گزارش میدهد. نظام الدین قیصاری چرا بازداشت شد و حالا چرا پس از حدود 6 ماه زندان آزاد شد؟ در این نامه به بخش از این پرسش پاسخ داده شده. نامه رسمی از رئیس عمومی امنیت ملی بعد دادستانی کل. در بخش از این نامه درگیری مسلحانه، توهین، تهدید و مشاجره با نیروهای دولتی اتهام های بالای نظام الدین قیصاری فرمانده پلیس ولسوالی قیصار فاریاب گفته شده است. اما چرا پیش از این که این اتهام ها سیاه و سفید شود آقای قیصاری از بند آزاد شد؟ در نامه آمده که به منظور مستندسازی و حقیقت‌یابی ایجاب می‌نماید اجراءات پیرامون آن صورت گیرد و از کسانی که علیه آن مدعی‌اند و نیز اشخاصی که خود را متضرر می‌دانند از نزدشان اسنادی که معید ادایشان باشد جمع‌آوری گردد که این اجراءات زمانگیر بوده و مستلزم وقت بیشتری می‌باشد. با این دلیل در نامه رسمی رئیس عمومی امنیت ملی گفته که بعد درخواست بزرگان فاریاب نظام الدین قیصاری باید از بند به ضمانت بلحضار آزاد شود. اما دادستانی میگوید با گذاشتن برخی شرایط نظام الدین قیصاری را بعد درخواست امنیت ملی آزاد کرده است. بعد از تعلیق وظیفه ممنوع خروجیشان همچنان مکلفیتشان برای حضور در شهر کابل و ترتیب حاضری روزانه به خاطر انجام تحقیقات و گرفتن ضمانت معتبر یا در بدل ضمانت معتبر هدایت دادن تا اونا از بند ریاست امنیت ملی رها شوند. گفته می شود که پرونده نظام الدین قیصاری نزد دادستانی کل نیست و زیر بررسی ریاست عمومی امنیت ملی قرار دارد. این رهاییشان که با در نظر داشت ارائه ضمانت معتبر بوده این هم در مخالفت با قانون است. چرا زمانی که 75 روز پوره میشه بدون هیچ نوع ضمانت، بدون هیچ نوع به اصطلاح تعهدی میتونه که شخص از بند آزاد باشه؟ حکومت از گرفتاری نظام الدین قیصاری و فرمانده علی پور به عنوان دستاورد یاد میکرد. اما حالا بینش دیگر این است که گفته میشود رئیس جمهور با رهایی این فرماندهان قانون را دور میزند و برای انتخابات ریاست جمهوری اعتماد و رأی گردآوری میکند. یک سلیقه است. گرفتاری غیر قانونی، رها کردن هم یک سلیقه. نه در چوکات قانون، نه مطابق قانون گرفتار شده، نه مطابق قانون رها میشه. جنبش اسلامی افغانستان پس از آزادی نظام الدین قیصاری نوارهای تصویری از او با معاون نخست ریاست جمهوری را همگانی ساخت. به گفته جنبش حکومت نتوانست اتهام ها بر قیصاری را ثابت سازد، از این رو این فرمانده را دوباره آزاد کرد.
انتخابات ریاست جمهوری در 29 سرطان سال 1398 برگزار می شود. رئیس کمیسیون مستقل انتخابات با ابراز این مطلب می گوید که انتخابات مجلس نمایندگان غزنی، انتخابات شورای ولایتی، انتخابات شوراهای ولسوالی ها و انتخابات ریاست جمهوری یک جا برگزار می شود. و دلیل تأخیر در اعلام نتایج ابتدایی انتخابات مجلس نمایندگان کابل را بازشماری آرا عنوان کرد و همزمان حکومت از تقویم جدید کمیسیون مستقل انتخابات استقبال می کند. کمیسیون مستقل انتخابات نتیجه ابتدایی انتخابات مجلس نمایندگان ولایت پکتیا را اعلام کرد. در این ولایت 4 مرد و 1 بانو شامل فهرست نتیجه ابتدایی شدند. پلومنی مقام که محمد نواب منگل دی چه 4,500 رای ترلاسه کردی. دوام هم ډاکټر یارباز خان حمیدی دی چې 4,409 رای ترلاسه کردی دی. او دریم هم محمد ابراهیم غشتلی دی چې 3,840 رای ترلاسه کردی. څلورم سید حسن گردیزی دی چې 3,845 رای لري. او وروستی هم راضیه سعادت منګل خور ده چې 2,195 رای لري. دا ابتدایی نتایج دی. رئیس کمیسیون مستقل انتخابات میگوید به دلیل کار بهتر روی سیستم بایومتریک، کارهای تکنیکی و فرارسیدن فصل سرما که زمینه انتقال مواد اساس و غیر اساس به چالش جدی روبرو می شود، انتخابات ریاست جمهوری به تعویق نزدیک به 3 ماه در 29 سرطان سال 1398 خورشیدی برگزار خواهد شد. در سرطان د میاشتې په 9 نیټه باندې به انشاءالله مونږه 4 ټاکنې لرو. د هغې مخکې به دغه ټول اصلاحات ترسره کیږي. 4 ټاکنې په دې معنی چې د غزنی پارلماني ټاکنې، د غزنی د ولایت، د جمهوري ریاست ټاکنې، د ولایتي شورا ټاکنې او همدارنګه د ولسوالیو د شورا ټاکنې. پر اساس تصمیم قبلی کمیسیون انتخابات قرار بود انتخابات ریاست جمهوری در 31 حمل سال 1398 خورشیدی برگزار شود. سرپرست وزیران وزارت‌های داخله و دفاع برای بهتر شدن وضعیت امنیتی امیدواری‌های را شکل داده‌اند. آگاهان می‌گویند اگر به این دو نامزد صلاحیت‌های قانونی داده شود، می‌شود در انتظار تأخیر بود. در همین حال وزارت امور داخله اعلام می‌کند که هیچ کارمند این وزارتخانه و هیچ یک از اعضای پلیس بدون در جریان گذاشتن بخش ضد جاسوسی وارد سفارتخانه‌ها شده نمی‌توانند. علی اصغری گزارش می‌دهد. دو شخصیتی که ریاست امنیت ملی را در کارنامه خود دارند و به چهره ضد سیاست مداخله پاکستان نیز مشهورند. اسدالله خالد نامزد وزارت دفاع و امرالله صالح نامزد کرسی وزارت امور داخله. هر دو با شعارهای تازه تغییر معادله نبرد در بازار نامعلوم آشتی و جنگ آمدند. باد لدی بسر و او سنگر بینیسو. آقای خالد به ارتش تحت فرمانش میگوید سر دشمنتان را بزنید و سنگرشان را بگیرید. و آقای صالح خودش را وزیر بیرحم در برابر جنایتکاران و دشمنان وطن میخواند. اما این دو چهره ضد طالبانی میتواند در وضعیت کنونی معادله جنگ را تغییر دهد. مجرد که یک آدم تصمیم میگیره که من اینی کار مثبت انجام میتم، ایش گام اول است به طرف پیروزی. گام دوم پیروزی این است که بالای از او حاکمیت پیدا بکنه، تطبیق کنه و مردم با او همکار شود. انتظارها بر این است که دست سرپرست وزیران تازه داخله و دفاع در کارشان باز باشد، زیرا اینها از عهده مدیریت جنگ امروز افغانستان میتوانند بیرون شوند. و مهمتر از این است که برای از این دو وزیر با صلاحیت داده شود و همچنان به می سلسله و قدمه های ولایات قلی اردوها لواها هم صلاحیت داده شود. پس از آمدن امرالله صالح به کرسی وزارت امور داخله، کارمندان این وزارت و پلیس از رفتن به سفارتخانه منع شدند. اشتراک در مراسم عروسی، برنامه های عمومی و همچنان انجام دادن امور شخصی با یونیفرم پس از این برای پلیس جرم است. وزارت داخله می گوید هدف از این تصمیم حفاظت از وقار منصوبان وزارت داخله و پلیس می باشد. یکی از بحث ها همی است که ما چطور بتونیم دوباره حیثیت و وقار پلیس بر بگردانیم و اینا را به راه هایی که واقعا شایستیش هستن و جایگاهی که واقعا شایستی یک پلیس هست را برشان تثبیت بکنیم. این وزارت می افزد که سرپیچی از این امر به معنی تمرد، نظم شکنی، لطمه زدن به وقار پلیس
و بی‌حرمتی به لباس نظامی تلقی می شود و با مرتکبان آن برخورد قانونی خواهد شد. وقفه کوتاه در آریانا. خبرها را از آریانا نیوز دنبال کنید. کمیسیون رسیدگی بر شکایت‌های انتخاباتی میگوید که اگر کمیسیون انتخابات نتیجه ابتدایی ولایت‌های باقی مانده را اعلام نکند، ممکن آنان نتیجه نهایی شماری از ولایت‌ها را اعلام کنند. به گفته اعضای کمیسیون شکایت‌های انتخاباتی، رسیدگی بر شکایت‌ها پس از تکمیل نتایج ابتدایی تمامی ولایت‌ها آغاز می‌شود، اما با آنکه نتیجه ابتدایی تکمیل نشده، بررسی شکایت‌های برخی ولایت‌ها تکمیل شده است. با این حال کمیسیون مستقل انتخابات میگوید تا اکنون 70% اطلاعات ولایت کابل وارد بانک اطلاعاتی شده و در اواخر همین هفته نتایج ابتدایی آن اعلام خواهد شد. حدود 2.5 ماه از برگزاری انتخابات مجلس نمایندگان می‌گذرد و تا اکنون کمیسیون مستقل انتخابات نتوانسته نتایج ابتدایی تمام ولایت‌ها را اعلام کند. کمیسیون رسیدگی به شکایت‌های انتخاباتی سرگرم رسیدگی به شکایت‌هایی است که نتایج ابتدایی آن ولایت‌ها از سوی کمیسیون انتخابات اعلام شده است. اعضای این کمیسیون می‌گویند بانک رسیدگی به شکایت‌های انتخاباتی پس از تکمیل شدن نتایج ابتدایی آغاز می‌شود، اما بنابر تأخیر نتیجه ابتدایی شمار از ولایت‌ها سی شکایت های برخ از ولایت ها انجام شده است. میتونیم که این کار را هم بکنیم که ولایت های زودتر اعلان شده را، اگر به خصوص که نتایج برخ ولایت بسیار تأخیر داشته باشد، زودتر از او اعلان بکنیم. اما درستر آن است که زودتر نتایج ابتدایی به صورت کامل اعلان شود که ما بتونیم و کل شکایات در موقع مناسبش رسیدگی کنیم و نتایج اعلان کنیم. اعلام نتایج ابتدایی تنها 3 ولایت کابل، پکتیا و بغلان باقی مانده است. کمیسیون مستقل انتخابات میگوید تلاش می شود تا نتایج ابتدایی این 3 ولایت نیز اعلام شود. او اصلا معلومات سیستم تا داخل شویدی او دمدغه و نی ترپای پوری به کابل د لیست پر هم تخنیکی کار نه پای ته ورسیږي او نهایی کوشش مودغه دی څومره زچې د کابل ابتدایی لیست هم باید خبر شي. با این حال نهادهای ناظر انتخاباتی میگویند ضعف در کارهای تکنیکی کمیسیون مستقل انتخابات و اعلام نکردن نتایج ابتدایی کامل ولایت‌ها تاثیر منفی بر انتخابات ریاست جمهوری دارد. از نگاه تکنیکی پلانگذاری، برنامه‌ریزی بر انتخابات ریاست جمهوری را بسیار زیاد متاثر می‌سازد. این تأثیر میتونه مثلا در بخش استخدام، در بخش آمادگی ها، در بخش لوجستیک، در بخش اصلاحات که متاسفانه کمیسیون انتخابات هیچ برنامه برای اصلاحات که داشته باشه که بعدن باز برن به طرف انتخابات ریاست جمهوری متاسفانه نداره. با این همه کمیسیون مستقل انتخابات رایزنی ها را آغاز کرده تا انتخابات ریاست جمهوری را که قرار بود در 31 حمل برگزار شود به تعویق بیندازد. دوباره خوش آمدید. توجه کنید به چند خبر کوتاه از جهان. رای دهی در انتخابات پارلمانی بنگلادش صبح امروز آغاز شد. بر اساس گزارش ها شیخ حسینه نخست وزیر بنگلادش برای سومین دور پیهمخواهان رسیدن به قدرت است. انتظار می رود حزب عوامی لیگ خانم حسینه در انتخابات برنده شود. حزب ملی بنگلادش که مخالف حکومت است در رقابت تنگاتنگ با حزب حاکم قرار دارد. حامیان اعضاب مخالف ادعا می کنند که با برخوردهای فیزیکی ترساندن و بازداشت از سوی حکومت روبرو شدند. اما حکومت بنگلادش چنین اتهام ها را رد کرده است. رسانه های امریکایی می گویند شماری از روزنامه های این کشور به دلیل حملات سایبری با مشکل چاپ و توزیع مواجه شده است. حملات سایبری باعث تأخیر در انتشار و توزیع روزنامه های لس آنجلس تایمز، شیکاگو تریبیون، بالتیمور سان و چندین روزنامه دیگر شد. شرکت انتشاراتی تریبیون که ناشر این روزنامه هاست گفته است اولین بدافزار روز جمعه کشف شد. این بدافزار روزنامه هایی را که در یک کارخانه چاپ منتشر می شدند هدف قرار داد. لس آنجلس تایمز گفته است منشای این حملات سایبری احتمالاً از خارج از امریکا بوده است. نیروهای امنیتی هلند و جرمنی میگویند 5 تن را به اتهام طرح‌ریزی فعالیت‌های توریستی در هلند بازداشت کردند. پلیس هلند گفت 4 فرد مظنون را از مناطق مختلف شهر روتردام بازداشت کرد. نیروهای امنیتی جرمنی هم گفتند که به درخواست پلیس هلند یک مظنون را در مرکز یکی از شهرها بازداشت کردند. در خبرنامه نشر شده از سوی نیروهای امنیتی هلند و جرمنی آمده که تحقیق از افراد بازداشت شده ادامه دارد.
در نتیجه یک رویداد ترافیکی در سایبریای روسیه حداقل 6 تن کشته و 18 تن دیگر زخمی شدند. خبرگزاری های دولتی روسیه گزارش می دهند که این حادثه در نتیجه برخورد بعض با یک موتر باربری در منطقه خانتیمانسی سایبریا رخ داد. مقام های صحی گفتند که وضعیت شماره از زخمی ها وخیم است و شاید شماره تلفات رویداد بیشتر شود. با خبر اقتصادی خوش آمدید. ترکیه آمادگی نشان داده تا 300 کیلوگرم زعفران از افغانستان خریداری کند. مسئولان در وزارت زراعت میگویند بازارهای فروش زعفران در بیرون از کشور با گذشت هر روز در حال افزایش است. در همین حال شماری از زعفرانکاران میگویند به دلیل کمبود بازار فروش نرخ زعفران در کشور به گونه کم سابقه کاهش یافته است. نعمت الله انصار گزارش میدهد. تلاش ها برای بازاریابی زعفران افغانستان در بیرون از کشور. وزارت زراعت میگوید ترکیه آمادگی نشان داده است تا 300 کیلو زعفران را از کشور خریداری کند. در گذشته هم ترکیه زعفران افغانستان خریدار بود، ولی در حال حاضر میزان خریدش بیشتر شده، تقریبا 300 کیلوگرم میخره. سایر کشورها هم مثل امارات متحده عربی، عربستان سعودی، هند، چین، کشورهای اروپایی و سایر کشورها هم خریدار زعفران افغانستان است. شماره از نهادهای بازرگانی از حکومت میخواهند که در بازاریابی زعفران تلاش لازم را بکنند. کاهش صادرات باعث کاهش قیمت زعفران در بازارها میشه. کشور تعهد کشور ترکیه در راستای خرید زعفران از افغانستان یک نوید خوب در راستای انکشاف کمی و محصولات زعفران کشور بوده میتونه. در همین حال شماری از زعفرانکاران از کاهش بهای زعفران نگرانند. جنس هایی که از بیرون خصوصا از ایران وارد میشه زعفرانش کیفیتش پایین است. دیگه تأثیری فوق العاده برای قیمت های زعفران افغانستان گذاشته. در حال حاضر زعفران کشور به کشورهای امارات متحده عربی، هندوستان و امریکا صادر می شود و از شهرت خوبی نیز برخوردار است. بنرخ شمار از اسعار خارجی در برابر پول افغانی در بازارهای کابل. یک دلار امریکایی 75 افغانی و 45 پول، یک یورو 95 افغانی، یک درهم امارات 20 افغانی و 40 پول، 1000 تومان ایرانی 7 افغانی و 10 پول، 1000 روپیه پاکستانی 539 افغانی و 1000 روپیه هندی 1070 افغانی. وضعیت هوای کابل و چند شهر دیگر کشور. کابل نیم آفتابی بلندترین درجه حرارت 11 پایین ترین 2، هرات نیم آفتابی بلندترین درجه حرارت 15 پایین ترین 3، مزار شریف نیم آفتابی بلندترین درجه حرارت 12 پایین ترین 4، جلال آباد نیم آفتابی بلندترین درجه حرارت 18 پایین ترین 7، قندهار نیم آفتابی بلندترین درجه حرارت 20 پایین ترین 8 و غزنی نیم آفتابی بلندترین درجه حرارت 9 پایین ترین 4. ممنون از همراهیتون با خبرهای آریانا.